مشکل چیه؟ چی شده؟ شما کجا موندین؟ یه کار مهم داشتم. تو بگو. منور. منور چی؟ مگه چه موضوعیه که داری من نامن میکنی؟ بگو. تو چی داری میگی؟ نکنه دیوونه شدی؟ برات سوء تفاهم شده. آبجی فردوس چرا همچین کاری بکنه؟ کاش این سوء تفاهم بود منور. اما من خودم دیدم که آبجی فردوس از کمد داداش اقبال سندای زمینو برداشت. بعدش همون و ظفر در موردش حرف میزدن. نه نسرین، این ممکن نیست. من و خانداداش این همه به آبجی فردوس احترام داریم، هر حرفی بزنه قبولش میکنیم. اینو خودشم میدونه. تو هم خوب میدونی خانداداش بیشتر از من براش جون میده. اونو جای مادرش میدونه. آبجی فردوس چرا بخواد همچین کاری بکنه؟ همه چی به جای خودش. هر اتفاقی میخواست بیفته افتاده دیگه. حالا به این فکر کنید که چطور بهشون بگیم. از این دنیا ناامید شدم. نمیخوام زنده بمونم. کیتی، خواستن تو رو، دوست داشتن تو نمیتونم رها کنم. تو رو من نه، بلکه بهادر فریب داده. در واقع اونی که مسبب این حالمونه بهادره. شرط برگشتن من به خونه توضیح دادن به توه؟ خوب گوش کن. اگه مشکل اینه پس من هیچ توضیحی نمیدم. تو چرا چیزی نمیگی؟ حرف بزن. بگو این دروغ میگه، مزخرف میگه. سمیر، اون داره راست میگه. من این حرفا رو به سمیر گفتم مادر، اما من بهش دروغ گفتم. من اشتباه کردم. من همه چی رو بهش دروغ گفته بودم. من به گیتی تهمت زدم مادر. بعد از فوت داداش عزیز من مسئولیت شما و ظفر رو به عهده گرفتم و خدای من شاهده که من برای انجام وظایف خودم کوتاهی نکردم. همیشه مراقب شما بودم، به شما احترام گذاشتم. شما علیه جهان آرا چه حرفایی زدید، از این خونه بیرونش کردید. بعدش همیشه بر علیه نفیسه و نسرین از شما شکایت شنیدیم. اما من هیچی بهتون نگفتم. نه به این دلیل که حق با شما بوده، بلکه به این دلایلی که نمیخواستم دروغتون رو ثابت کنم و ناراحتتون کنم. حالا برای محبت‌های من، برای نیت پاکم، سزاوار این پاداش هستم.
اصلا فکرشو نمی کردم آبجی. نمیتونم صدامو روتون بلند کنم آبجی. راستشو بخوای هیچ حرفی برای گفتن ندارم. آبجی فردوس، ما تصمیم گرفتیم شما و ظفر این خونه رو ترک کنید. هر کاری از دستمون برمی اومد براتون انجام دادیم، اما دیگه اشتباهاتتون قابل تحمل نیست. اما من الان کجا برم؟ من هیچ خونه ای ندارم. بهتون بر نخوره آبجی فردوس، اما این فکر را باید قبل از رفتار زشتتون می کردید. قبول دارم که من اشتباه کردم، اما این کارو به خاطر عشق به پسرم کردم. آبجی، شما از این خونه هرچی بخواید میتونید ببرید. من به هیچ وجه مانعتون نمیشم. اما آبجی، دیگه ما همه کنار هم زیر یه سقف نمیتونیم زندگی کنیم. احسان، حال مادر جون چطوره؟ بهترم. به مامانم دارو دادم، فعلا خوابه. این روزا خیلی استرس داره. و از سمیرم خیلی عصبانیم. سمیر که دیوونه است، اما ما باید عقلمون رو به کار بگیریم، نه؟ این حرفی که داری میزنی یعنی چی؟ میخوام پیش خانداداش برم. احسان، ما اینجوری نمیتونیم دست رو دست بذاریم و منتظر طوفان بزرگ باشیم. همین امروز جدی با خانداداشم حرف میزنم. گیتی باید زندگیشو با بهادر بگذرونه. احسان، این حرفو غیر از خانداداش هیچکی نمیتونه خوب بهش بفهمونی. آبجی فردوس قدرت من بود، اطمینان من بود. بیشتر از خودم به اون اعتماد داشتم. هیچ وقت پیش خودم فکر نکرده بودم چی درسته و چی اشتباه. اما حالا که حساب میکنم فقط ضرر بوده، ضرر. اقبال، اینجوری خودتون رو بیشتر ناراحت میکنین. هر اتفاقی افتاد تموم شد و رفت. درد و غم توی دل خودتون نگه ندارین. شما اینجوری غمگین این گوشه نشستی. گیتی هم از دیروز خودش رو تو اتاق حبس کرده. نمیدونم کی خانواده ما رو چشم زد. بیشتر از همه من در مورد دخترم گناهکارم. اما نفیسه، حالا من دیگه خوشحالی رو به دخترم میدم که همیشه میخواست. بعدش همه چی درست میشه. دیگه به حرف مردم اهمیت نمیدم. همه چی خوب میشه انشالله.
تونستی با گیتی حرف بزنی؟ گوشی و جواب نمیده. با کاری که تو در حقش کردی بعد از اون شاید این مجازاتت باشه. مادر، من هر کاری که کردم برای به دست آوردن گیتی کردم. قسم میخورم مادر. برای به دست آوردن کسی اونو رسوا میکنن پسرم؟ و تو به این میگی دوست داشتن؟ من فکر میکنم این تاوان اشتباه توئه که خواهرت داره پسش میده. قرار بود توی همه شهر رسوا و بی‌آبرو بشیم، اما نمیدونم چه نیکی در حق کسی کرده بودیم که خدا نجاتمون داد. مادر، من میدونم که اشتباه بزرگی کردم. همینطوریشم ناراحتم. حالا منو بین اشتباه کردن و تهمت زدن فرق خیلی زیادی وجود داره پسرم. نمیدونم اصلاً میشه کارتو جبران کرد یا نه. من فکر نمی کنم اون بتونه منو ببخشه. مادر، اون آخرین ریسمان اعتمادی رو که داشتم پاره شد. اون واقعیت رو فهمید. فکر نمی کنم اون بتونه منو ببخشه. اشتباه بزرگی ازم سر زد، اما اون باید یه بار حرفمو میشنید. من میخواستم بهش بگم که این کارو به خاطر عشقم کردم. من باهات میام اونجا و ازش عذرخواهی میکنم. نه، این اشتباه منه، مقصر منه. خودم تاوانشو پس میدم. اما چیکار کنم؟ تو مشکل چیه؟ چرا همش به من نزدیک میشی؟ بشین سر جات. خب تو مشکلت چیه؟ تو هم سر جات بشین. هی چرا میری عقب آخه؟ کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارا ہو. این همه اتفاق افتاده آبجی، اما شما لازم ندونستید به من چیزی بگید. بعد حالا الان دارید به هم میگید؟ کجا فرصت شد که بهت بگم؟ 2 ساعت نگذشته بود که منور اومد و پرونده رو برداشت و جلوی اقبال گذاشت. اونا به من گفتن که باید خونه رو ترک کنم. تو میبینی؟ به خاطر عشقم به پسرم چطور از چش داداشم افتادم؟ آخ آبجی، منم توی دردسر بزرگ گیر کردم. فکر میکردم بیام اینجا و با داداش اقبال در مورد مسئله سمیر حرف بزنم، اما اینجا یه دردسر دیگه به وجود اومدی. شما چه نیازی بود همچین کاری کنید؟ شورشو در آوردید آبجی. حالا تو داری منو سرزنش میکنی؟ من داشتم به این فکر میکردم که تا وقتی یه جایی پیدا نکردم من و ظفر خونه ای تو بمونیم. آبجی شما چی دارید میگید واسه خودتون؟ نخیری ممکن نیست. من نمیخوام کاری کنم که از چشم داداش اقبال بیفتم و اونم از هم دلخور بشه. شما اصلا میدونید که چه اشتباهی کردی داره؟ میدونید؟ آفرین فریحه. امروز باید منو تو این شرایط تنها بذاری؟ خودتو یادت نیست که تو هر شرایطی کنارت بودم و کمکت کردم؟ چه اون ازدواجت با احسان، چه اون موقع که میخواستی گیتی و سمیر رو از هم جدا کنی. تو یادت نیست؟ برای بیرون کردن گیتی از قلب سمیر چه تهمتایی که به برادرزادت نزدی. حالا من آدم بده شدم چون شرایطم بده؟ شما هم هر کاری کردید با رضایت خودتون و خواسته خودتون بود. شاید فراموش کردید از گیتی بدتون میومد. یادتون نیست؟
تو بیشتر از من ازش متنفر بودی. اصلا دلت نمیخواست که اون جاریت بشه. به خاطر این تنفر زندگی برادر شوهرتو نابود کردی. آبجی لطفا محض رضای خدا ساکت شید. خودتونو که آواره کوچه و خیابون کردید. حالا میخواید زندگی منو خراب کنید؟ اگه حساب بشنوه تو دردسر میافتم. احسان، من همه چی به توضیح میدم. احسان به من گوش بده. من راجبه چه فکری میکردم و تو چه آدمی بودی؟ چی برات توی عشق و توجه و احترام و توی خونه کم گذاشتم که حاضر شدی این کارو کنی؟ احسان من خیلی ترسیدم. من واقعا احساس ناامنی میکردم. فکر میکردم که همه چیزمو تو رو اون خانواده دوست داشتنی دو شاید از دست بدم. احسان چی رو از دست میدادی؟ من مال تو بودم. این خونه مال تو بود. اگه گیتی میومد تو این خونه چی میشد؟ مگه تو نمیخواستی رومینا با سمیر ازدواج کنه؟ احسان اون لحظه توی دلت ترس نبود؟ در واقع موضوع اینه تو با گیتی مشکل داشتی. تو با داداشم و عشقش مشکل داشتی. کار خوبی نکردی. احسان من میدونم اشتباه کردم. لطفاً منو ببخش. لطفاً به من یه فرصت دیگه بده. فکر میکنی به این راحتی میتونم ببخشمت؟ من اشتباه بزرگی کردم. تو منو هر مجازاتی کنی قبول دارم، اما لطفاً یه بار منو ببخش. تو هر چی بگی من همون کارو میکنم. لطفاً یه فرصت بهم بده. لطفاً. باید اشتباهتو جبران کنی. خودت مشکلی که باعثش شدی رو حلش میکنی. من وقتی تو رو میبخشمت که گیتی و سمیر دوباره توی زندگیشون خوشحال باشن. احسان بله بابا، شما من صدا زدید؟ آره، کار مهمی باهات داشتم. بهادرم واسه همین صدا زدم. اینا برگه های طلاقه. همین الان امضاش کن. برگه طلاق؟ من نمیخوام حرفاتو بشنوم بهادر. اول شک داشتم که گیتی شاید از ازدواجش با تو خوشحال نیست، اما الان فهمیدم که تو با گیتی چی کار کردی. دخترم با تو خوشحال نیست. من دیگه میخوام دخترم خوشحال باشه.
اشتباه کردم که شماها را به عقد هم در آوردم. حالا میخوام جبرانش کنم. اگه میخواد با سمیر زندگی کنه، پس من بهش این حق انتخابو میدم. بابا، تصمیم زندگی منو شما چطوری میتونی بگیری؟ دخترم، برای اینکه بابات فکر میکنه تو برای حقت هیچ وقت صداتو بلند نمی کنی. و همه عمر تو میخوای با یه ازدواج اجباری بگذرونی؟ متاسفم بابا، واقعا متاسفم. شما هنوزم منو نشناختید، هنوزم نتونستید منو بفهمید. شما همتون چی میخواین؟ شما فکر میکنین هر کسی میتونه برای زندگی من هر تصمیمی که دلش میخواد بگیره؟ آره؟ اول منو به عقد یکی در آوردید، حالا هم میخواین طلاقم بده؟ من کیم؟ من کجام بابا؟ بگید، من کجام؟ گیتی دخترم، بذارید امروز حرف بزنم. من کیم؟ انسانم یا رباتم؟ یا یه وسیله بیجونم که هر کسی میتونه باش بازی کنه؟ بابا، تو سینه منم قلب احساساته. گاهی شما، گاهی بهادر، گاهی هم سمیر. هر کدومتون باش بازی میکنین، بهش زخم میزنین. بسته بابا، بسته دیگه. منو مسخره مردم نکنید بابا، لطفاً بسته دیگه. من دیگه خسته شدم به خدا. اقبال خان درست میگه. من نمیخوام که تو به اجبار با من زندگی کنی. من میخوام خوشحالی تو بهت برگردونم. بهادر، بسه. همتون بس کنید، کافیه دیگه. منو اذیت نکنید. بس. گیتی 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 دختر عزیزم، خوب میشه زنده داشت. دخترتون وضعیتش خیلی جدیه، ما تلاشمونو میکنیم. آروم باش دخترم. دکتر، اما تا 12 ساعت آینده اونا تحت مراقبت میذاریم تا خدایی نکرده دوباره وضعیتش بحرانی نشه. درسته. آقای دکتر، ما میتونیم دخترمون رو ببینیم؟ فقط یه نفر از بینتون میتونه بره. دور و برش نباید زیاد شلوغ بشه. ممنون. تو برو ببینش.
خداوند عشق شما دوتا رو همیشه پابرجا و سلامت نگه داره. تا امروز فقط زنجلیل شنیده بودم، امروزم با چشمای خودم دیدم. که نکنه آدمای حسود عشق شما دوتا رو چشم بزنن. گیتی، من گناهکارم، میدونم. اشتباه کردم، خیلی اشتباه کردم، اما دلیلش فقط یه چیز بود گیتی. من اون عشقیو که تو این سالا توی قلبم بزرگش کرده بودم، اونو نمیتونستم ببینم از من دور بشه. حالا اینو خودخواهی من میدونی یا امتحان عشقم گیتی؟ گیتی، توی عشق بیشتر از خودخواهی دیگه هیچی نیست. مردم میگن اگه توی عشق همه چی تو فدا کنی میتونی به آرامش برسی، ولی نه، اینطور نمیشه. اینطور نمیشه گیتی. حس دور بودن ازت منو اون موقع ناراحت میکرد، اما الان منو میکشه. من الان چی کار کنم؟ من هیچ وقت به خوب بودنت شک نداشتم و به تهمتی نزدم. به سمیر همینقدر گفته بودم که اون عشقیو که از آقا اقبال به دست نیاوردی اونو توی بقیه دنبالش میگشتی. گیتی، من اشتباه کردم، قبول دارم اشتباه کردم، اما من میدونم گیتی، من میدونم که تو که یه زن پاک دامن و با آبرویی. من مطمئنم گیتی، قسم میخورم. فقط مشکل اینجا بود که من نمیتونستم ببینم از من دور میشی. گیتی، منو تو راست میگی بهادر. گیتی، آدم عاشق چقدر خودخواهه مگه نه؟ تو راست میگی. من با وجود این که میخواستم بازم نتونستم ازت متنفر بشم. ترس از دست دادن تو منو توی این وضعیت انداخت. گیتی اگه تو رو از دست بده دیگه نمیتونه زنده بمونه. من میمیرم بهادر.
نگیتی، من نمیذارم این اتفاق بیفته. فهمیدم چه خبره و چرا همه نمیذاره برای عروسی خرید کنی. چون اون میدونه اگه من توی عروسی اینطوری حاضر بشم و برم، پس هیچ کس نمیتونه از من چشم برداره. تو که دخترمو مثل شاهزاده ها درست کردی. واقعا خدا رو شکر، منو ترسوندین. همیشه خوشبخت باشی. گیتی، تو بابا تو بخشیدی مگه نه؟ شنیدم مردم معشوقشونو یه دل سیر نگاه میکنن. من نمیدونستم که حرفای عاشقونه هم بلدی. چطور میدونستی؟ نه شرایط اجازه داد و نه خودت. همین شرایط به هم نشون داد که عشق تو چقدر واقعی و محکم بود. حالا به نظر میرسه که ازدواج کردیم. ما که چند ماه پیش ازدواج کرده بودیم. اما من عروسمو امشب به دست آوردم. همه چی یادمه. فراموش نکردم که تو چقدر اذیتم کردی. انتقام هر ثانیه‌شو ازت میگیرم. داری منو میترسونی؟ این مظلومیت تو یه روزی جونمو میگیره. بهت گفته باشم. دیگه جلوی من از مردن حرف نزن. ما قراره با هم زندگی کنیم، اونم یه عمر. برای یه عمر. ستم ہے خدایا کیوں پیار بنایا جو لوٹے دل کا جہاں دل اتنا رلایا ہے غم مسکرایا کہ اپنے ہیں